سلام. همونطور هم که احتمالاً میدونید برنده های جایزه نوبل مشخص شدن. من اول میخواستم در این باره ویدیو بسازم ولی خب به دلیل یه سری مشکلات وقت نکردم که متنش رو کامل کنم. برای همین تصمیم گرفتم این هفته رو یه ویدیو در مورد معرفی عناصر بسازم که هم کوتاه باشه هم نوبت ویدیو این هفته رو پر کنم و ویدیوی جایزه نوبل رو بذارم برای هفته بعد. تو این ویدیو میخوایم به عنصر شماره 8 جدول تناوبی یعنی عنصر اکسیژن بپردازیم و طبق معمول نحوه تشکیل، نحوه کشف، ویژگی‌ها و کاربردهای اون رو بررسی کنیم. با من همراه باشید. تشکیل این عنصر به روش درخش هلیومه. در این باره ویدیوهای زیادی دارم که میتونین همه اونها رو ببینین و این مسئله رو درک کنین. اینجا بخوام به شکل خلاصه اشاره بکنم، درخش هلیوم به صورته از ابرهای بزرگ هیدروژنی ستاره‌ها به وجود میاد. در مرکز ستاره ها هیدروژن به هلیوم تبدیل میشه و بعد از اینکه هیدروژن تمام شد گرانش به اون ستاره فشار میاره و درخش هلیوم آغاز میشه. در طی این فرایند هلیوم به عناصر کربن، نیتروژن، اکسیژن و دیگر عناصر تبدیل میشه. جزئیات بیشتر میتونید توی این ویدیو ببینید. خب تا اینجا چطور بود؟ از ویدیو راضی بودین؟ دوست داشتین؟ تو این کانال در مورد مباحث روز علمی فیزیک و شیمی، علم کوانتوم، فضا و مباحث تکنولوژیکی صحبت میکنیم. میتونیم با سابسکرایب کردن ویدیوهای بعدی رو از دست ندیم. خب دیگه این از این بخش، بریم سراغ بخش بعدی. 2000 years later. نحوه کشف روی زمین. در سال 1604 یه فیلسوف لهستانی به اسم مایکل سندیویجیست در نوشته‌های خودش از یه ماده موجود در هوا یاد کرده. این ماده‌ای که در نوشته‌اش یاد کرده همون اکسیژنه. اون در آزمایش‌هایی که بین سال‌های 1598 تا 1604 انجام داد نشون داد که یه ماده‌ای وجود داره که از تجزیه نیترات پتاسیم آزاد میشه. بعد از این ماجراها داروساز سوئدی کارل ویلهلم شیله با گرم کردن اکسید جیوه به یک گازی رسید. اون وقتی این گاز رو در معرض شمع قرار میداد شمع بهتر میسوخت، یا مثلا وقتی این گاز رو میداد که یه موش تنفس کنه اون موشه سرحال‌تر میشد. این عنصر رو هوای آتش نامید. البته به این نکته دقت کنید که یه همچین اسمی هم برای هیدروژن وجود داره. اون هوای آتش‌زاه و این هوای آتشه. در همین سالها لازاویه هم روی این عنصر کار میکرد. اون مدعی این بود که کاشف این عنصره، ولی خب اون فقط نامگذاریش کرد و بعد از این افراد به این عنصر رسید. خب دیگه بریم سراغ بخش بعدی. نشانشیم این عنصر اوه. نام این عنصر از واژه یونانی اکسیز به معنی اکسیده و با جن که ترکیب شه به معنی تولید کننده اکسید میشه. عدد اتمی عنصر 8، جرم اتمی 16، ظرفیتش 2. این عنصر گازی و نافلزه. در گروه 16 و دوره 2 قرار داره. چگاه این عنصر 1/429 ده نقطه ذوب اون منفی 218 درجه و نقطه جوشش منفی 182 درجه است. این عنصر 3 ایزوتوپ طبیعی پایدار از O16 تا O18 به همراه 7 ایزوتوپ ناپایدار طبیعی داره. این عنصر 2 تا آلوتروپ داره. اوزون که مولکولاش اوزنن و اون یکی آلوتروپش O2 که همون گازیه که ما تنفسش میکنیم. به بخش کاربردهای این عنصر. مهمترین کاربردش اینه که ما اون رو تنفس میکنیم و با اون زنده ایم. کاربرد بعدیش اینه که نور خورشید رو که به زمین میرسه اثرات ماورابنفشش رو به سمت فضا بازتاب میده و محافظ حیاته. کاربرد بعدی اون در صنعت فولادسازیه. معنی اینه که کربن رو از آهن جدا کنیم به اون اضافه میشه تا به شکل دیوکسید کربن از اون خارج بشه. این عنصر در جوشکاری کاربرد فراوان داره. چون ما لازم داریم در جوشکاری دمای زیادی داشته باشیم، این عنصر در اونجا حضور داره و باعث سریعتر سوختن گازها میشه و خیلی کاربردهای دیگه‌ای که داره. نظر شما در مورد این عنصر که محافظ حیاتی چیه؟ منتظر نظرتون هستم. تا ویدیو بعد با امید دیدار.